سلام عرض می‌کنم خدمتتون. با جلسه 12 از رویت معماری در خدمتتون هستم. قراره توی این جلسه با پنجره پراپرتیز مربوط به لول هامون آشنا باشیم، یاد بگیریم استوری باب ها چیه، کامپیوتیشن های چیه، الیویشن چیه و یاد بگیریم چطوری اسکوپ باکس رو تعریف کنیم و کراپ ویو کنیم، بیلدینگ استوری چیه و استراکچرال چی هستش. اینها در حقیقت آیتم هایی هستند که مربوط به پنجره پراپرتیز لول ها میشه. خب طبق گذشته ابتداً وارد پاورپوینت هم میشیم. خب موضوعاتی که بهتون گفتم ببینید، یه پنجره لول که بازی کنیم میرید توی نرم افزار با هم میبینید یه الیویشن داره، استوری باب داره، کامپیوتیشن های داره و اسکوپ باکس، نیم، استراکچر و بیلدینگ استوری که امروز قراره با تمام این مشخصات توی این پنجره آشنا بشیم. و این قسمت تایپ سلکتوره که قبلا توی دیوارها هم داشتیم و توضیحش رو بهتون دادم. خب بریم و وارد رویت بشیم. وقتی اولین موردی که میخوایم بعد از اینکه یه لول انتخاب میکنی، یه گزینه داره تایپ سلکتور. توی اینجا تایپ فقط یه مدل تایپ میبینی. روی دیوارها برای جلسه گذشته شما توضیح داریم، دیدی که مثلا انواع دیوار رو، انواع تایپ دیوار رو ما اینجا داشتیم و میتونستیم انتخاب کنیم. اما بریم سراغ گزینه الیویشن تراز ارتفاعی شما رو جابجا میکنه. الان تراز ارتفاعی من 61600 میتونم اینجا بزنم مثلا میخوام این تراز رو با هم ببریم توی 40 متری قرار بدیم. خب من اینجا این رو میزنم و 40M رو تایپ میکنم. به جایی که بیام بزنم 40000، 40M میزنم، جابجا میشه، میاد به اینجا خودش. چون تبدیل واحدها توی رویت به صورت خودکار انجام میشه و اینو ما توی جلسه مربوط خودش به شما توضیحش رو دادیم. خب همینطور میتونم رو برگردونم به 61.6 متر مجددا. خب ببینیم که به این شکل برگشت به 61.6. خب حالا پس الیویشن رو با هم فهمیدیم. استوری اباب ها در حقیقت طبقات بالای این تراز داره نشون میده به شما و این تنظیماتش به درد خروجی IFC میخوره که این خروجی IFC در حقیقت مدل سه‌بعدی شما رو از نرم افزار به نرم افزارهایی که قابلیت BIM دارن انتقال میده. حالا این استوری اباب شما توی طبقهش رو تعیین کنید یا روی دیفالت بذارید، اما چون الان بحث ما خروجی IFC نیست، پس نیازی هم نیست که الان توضیح بدیم در موردش. به جاش که میرسیم کامل این قسمت رو هم شما توضیح میدم. اما یه قسمتی داریم، من خودم در مورد فیلترها هم با شما صحبت کنم تو این جلسه. فرض کن الان اومدم اینجا تو محیط سه‌بعدی یک انتخاب این شکلی انجام میدم و اگه تو 26 آیتم رو انتخاب کردی که این 26 آیتم شامل یک درب، 21 لول، 4 دیوار و یک نمای 3D میشه. خب توی این قسمت در حقیقت من میتونم با انتخاب 4 دیوار مشخصات دیوارها رو بیارم، با انتخاب در مشخصات در رو بیارم، با انتخاب لول مشخصات لول ها رو بیارم. اما اگر میخوام سلکتم فقط سلکت دیوارها باشه، بعد بیام بالا تو گزینه فیلتر کلیک کنم. حالا میگه باز یه در، 21 لول و 4 دیوار دارید، دو تیک لول و در رو برمی‌دارم، یه اوکی میزنم. حالا سلکت من فقط دیوارهای من سلکت شده و انتخاب شده. این موضوع بسیار مهمیه برای شما، مخصوصا زمانی که شما مثلا فرض بفرمایید که یک قسمتی دارید، در داریم، پنجره داریم، دیوار داریم، اینا میخواد یک کادر کشید سلکت کنید ولی فقط دیواراتون سلکت بشه. یه تغییری میخواد رو بارا بدیم، مثلا چه میدونم ضخامت دیوار رو عوض کنیم، میخوایم نازکاریش رو تغییر بدیم، هر چیزی
با اون حرکت خیلی راحت با این فیلتر شما میتونید اون سلکت مورد نظرتون رو انجام بدید. خب حالا توی لول ها به قسمت کامپیوتیشن های میرسیم که من برای این تیکه یه ترسیماتی باید انجام بدم. این ترسیمات اصلا برای شما مهم نباشد تا به جاش برسیم، فقط شما آموزش ببینید که کامپیوتیشن هایی برای شما چی کار میکنه، نه همه به جاش توضیح داده خواهند شد. یک دیوار میکشم که به لول 2 وصل باشه به این شکل. بذار من دیوارمو یه تفاوتی توش بدم. دیوار رو به این شکل برای شما ترسیم کنم. اینجا من ادامه دیوارم رو یک دیوار شیبدار میکنم با زاویه C به این شکل و یک فضا رو اینجا در نظر میگیرم و یک برش رو هم در اینجا ایجاد میکنم. خب میرم به برشم، یک قسمت تگ میدم به اینجا. این تگ رو روی حجم تنظیم کنم که حجم رو به من نشون بده که داره به شما حجم رو نشون میده. اگر به شما حجم رو نشون نداد، حالا دوست داشتین کار کنید، توی رومن اریا and volume computation این رو گزینه روی اریا and volume تنظیم کنم، حجم رو بهتون نشون میده. خب من برای که براتون مشخص تر بشه اینجا روم نیم رنگ رو اوکی کنم، اپلای اوکی. ببین الان حجم من رو داره در این ناحیه محاسبه میکنه، یعنی این مستطیلی، این قسمت از اتاق من که یک دیوار مورب داره رو حجمش رو در نظر نمیگیره. یک ارتفاع 4 متری داریم و این تیکه خالی مونده. اگه بخوام این حجم رو در نظر بگیره روی لول پایینیم کلیک کنم، قسمت کامپیوتیشن های این رو مثلا میذارم رو 2000. ببینید اومد تا نصف این حجم رو برای من در نظر گرفت حجم اتاق و به حجم اضافه کرد. پس کامپیوتیشن های در حقیقت برای محاسبه مناطقیه که ما منطقه مورب داریم، میخوایم مثلا یه حجمی رو اونجا حساب کنیم. الان توی پایین شکل رو هم توی تصویر برای شما کشیده که اصلا اون تیکه های مورب حالا باشه ما باید چطوری حساب کنیم. حالا من اینو میرم روی مثلا 4000. ولی 4000 هم مثلا یه اروری به من میده، هیچ حساب نمیکنه. میگه چی؟ میگه اتاق شما دقیقا تو این ناحیه نیست، توی منطقه، یعنی 4000 نیست. یه ذره شما باید اینو کمتر بگیرید، مثلا میگیرم 3800. یه 2 سانت اینجا کمتره، مهم نیستش. اینجا حجم برای من محاسبه کرده، فکر کنم حتی تا 3900 هم بشه گرفت. به این شکل حجم رو برای شما حساب میکنه. خب الان شما تونستید حجم این اتاق رو کامل حساب کنید با تغییر کامپیوتیشن های، در صورتی که این 0 میموند دیگه ما نمیتونستیم این ناحیه رو حساب کنیم. خب بریم سراغ قسمت بعدیمون. خب بریم سراغ اسکوپ باکس، ببینیم که در اسکوپ باکس چه کاری برای ما انجام میده و تنظیماتش به چه شکلی. ببینید من بیام توی لول 1 اینا رو پاک کنم. اوکی. و یک دیوار رو برای شما مثلا ترسیم کنم، مثلا این دیوار تا لول 5 بره به این شکل و یک دیوار اینجا
خب این باید اول حالت صاف بکشه، عمودی دیوار رو در حقیقت بکشه. این عمودیش یکی، بعد از همین یه دونه کپی میگیرم میذارم بالاتر و روتیشنش میکنم 45 درجه. این رو هم میارم میذارم اینجا. خب این دوربین رو بذاریم اینجا. خب بهتر. حالا من 2 تا فضا دارم که اینا رو میخوام هر کدومش رو یه اسکوپ کاری کنم. برای این کار من رو توی ویو اسکوپ باکس میگه تا چه ارتفاعی اسکوپ باکست باشه، مثلا میگم 30 متری. میام اینجا یک فضای اسکوپ باکسی داریم ترسیم میکنم، بعد یه دونه از خودش با گرفتن کلید کنترل ایجاد کنم، روتیتش کنم، اونم 45 درجه. این فضا رو هم یه اسکوپ باکس در نظر میگیرم. حالا ببینید من الان توی فلور پلنم هستم. من یه سری آیتم ها رو ببینم به چه حالتیه. ببینید الان من اینجا یه قسمتی دارم تو همین فلور پلن به نام اسکوپ باکس. روی این که بزنم میتونم بگم اسکوپ باکس 1 رو میخوام یا 2 رو. میزنم اسکوپ باکس 1. ببین انگار ناحیه منو کراپ داد و اسکوپ باکس 1 رو برای من انتخاب کرد. اسکوپ باکس رو بذارم روی 2 میره ناحیه اسکوپ باکس 2 که کج بود و صاف میکنه، یعنی افقی میکنه، به شما اسکوپ باکس 2 رو نشون میده. اگه برگردم نانو بزنم فقط یه تیکه از این دوتا رو میبینم. اگه بخوام کامل دوباره چیزی که دارم ببینم، این پایین یه دونه هاید کراپ رژین داره، یعنی مخفی کردن ناحیه‌ای که کراپ داده. این ناحیه‌ای کراپ. یکی چی داره؟ دو نات کراپ ویو، یعنی اول میگه آقا کراپ نکن، اینو میزنم کراپ دارم، حالا این ناحیه رو نمیخوام ببینم، اینم میزنم دیگه به من نشون نمیده. خب اینم میشه اون بخشی که باید شما در مورد اسکوپ باکس دادم. ولی یه سه دیگر رو هم بهتون بگم. میام تو ناحیه 3D، تو ناحیه 3D قرار میگیرم. قبل در مورد لول ها اسکوپ باکس رو بگیم. مثلا میخوام این لول و این لول و این لول در اسکوپ باکس 1 من قرار بگیرم. انتخابش رو میکنم، میام وسط اسکوپ باکس اینو بذارم روی 1. ببینید رفت دقیقا روی اسکوپ باکس 1 من نشست، شد لول های این ناحیه انگار. یا مثلا میخوام مثلا فرض کنیم این دوتا ناحیه رو ببرم روی اسکوپ باکس 2. به این ترتیب اینا رفت روی اسکوپ باکس 2 من این لول ها نشست. اینا رو شما یاد بگیرید، بعد موقع حالا پروژه ازشون که استفاده میکنین کاملا براتون شفاف میشه که اینها چه کاری انجام میده. پس لول یه تنظیماتی داشت به نام اسکوپ باکس که ما میتونیم اینها رو به اون شکلی که میخوایم برای خودمون تنظیم کنیم که حالا روی این اسکوپ باکس باشه، روی اسکوپ باکس 1 باشه، روی هیچی نباشه، یا روی اسکوپ باکس 2 باشه. به این شکل میتونیم اینها رو تنظیم. حالا من برمیگردونم به حالت اولی. اما یادتون باشه یه موقع هست شما این اسکوپ باکس ارتفاعش کمه، بعد میخوای این نوع مثلا بالاتر از این اسکوپ باکس رو بیاری تو اسکوپ باکس 1.
ببین به شما یه پیغام میده بیا نمیتونم کار کنم چون ارتفاع اسکوپ پایس به ارتفاع این لول نمیرسه که تو اسکوپ پایس نمایش داده بشه. اون موقع یادتون باشه برای این اسکوپ پایس رو ارتفاعش رو بیشتر کنید تا بتونید اون لول رو بیارید توی اسکوپ باکس قرار بدید. خب این هم از موضوع اسکوپ باکس ما. اما مطلبی که میمونه اینه اینجا کامپیوتیشن های بهتون گفتم اسکوپ باکس نمیتونم اسم این لول عوض کن. اسم لول من لول 12 نیست، مثلا طبقه 12 همه نمیدونم، مثلا حالا هر چیزی که شما دارید مثبت 12 هر چیزی که دارید میتونید اسم این لول رو عوض کنید. روف گاردن همه فلان هر چی که هستش. اگر من اینجا این تیک استراکچر رو بذارم این به عنوان یک تراز سازه‌ای هم برای من محسوب میشه. مثلا لول 12 من به عنوان تراز سازه‌ای هم محسوب میشه. خب حالا میتونم تیکو بردارم. و در مورد بیلدینگ استوری باز برمیگرده همون خروجی IFC که بهتون توضیح دادم. به ما استوری اباف داشتیم، این داشتی که مثلا بالای لول 11 تو استوری اباف ها شما لول 12 13 14 15 16 17 18 20 21 داریم. اگر من اینجا بیام تو لول 12 این تیکو بردارم بعد بیام تو 11 دیگه توی استوری ابافم لول 12 نه از 13 شروع میشه، 13 14 15 16 17 18 و تا 21. در حقیقت تیک بیلدینگ استوری رابطه مستقیم با استوری اباف داره که اون هم رابطه مستقیم با خروجی IFC داره که شما در جای خودش حتما بهش میرسیم و بهتون توضیحاتش رو میدم. اما خواهشمندم ازتون که اگر ما رو در یوتیوب دنبال میکنید حتما ویدیوهای ما رو لایک فرمایید و سابسکرایب کنید کانال ما رو تا بتونید حامی ما در این مسیر باشید. و اگر از آپارات ما رو دنبال میکنید این کلید دنبال کردن رو در زیر ویدیوها فشار بدید و ویدیو ما لایک فرمایید تا این مسیر برای ما سهل العبورتر بشه. از وقتی که گذاشتید ممنونم. شما رو تا جلسه آینده به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.